سلام بینندگان عزیز، به کانال فیتنس روزانه خوش اومدین. رابطه میان رژیم غذایی و سلامت مغز اخیراً بسیار مورد توجه قرار گرفته. بیشتر محققان تصور می‌کنند که با افزایش سن سلول‌های مغز می‌میرند. با این حال تحقیقات اخیر نشون داده که سلول‌های مغز می‌تونن بازسازی بشن و این بستگی به نحوه تغذیه و ورزش داره. یک رژیم غذایی مغذی میتونه باعث قدرت تصمیم گیری، حل مسئله، تقویت تمرکز و حافظه بشه. چنین رژیم غذایی میتونه در سنین بالا از آلزایمر و زوال عقل جلوگیری کنه. در این ویدیو مواد غذایی رو معرفی میکنیم که در جوان نگه داشتن مغز نقش کلیدی دارن. شماره اول، تخم مرغ. تخم مرغ حاوی مقدار زیادی ویتامین ای و اسیدهای چرب امگا 3 است که هر دوی اونها به محافظت از مغز کمک میکنه. این نیروگاه کوچیک منبع خوبی برای ویتامین های گروه B و کلینه که حافظه و یادگیری رو تقویت میکنن. تخم مرغ حاوی سلنیومه که یک ماده معدنی ضروری برای سلامت مغزه. به علاوه تخم مرغ دارای پروتئین، ویتامین آ و آهن هم هست. شما تخم مرغ رو به چه شکل مصرف میکنید؟ برای ما کامنت بنویسید. شماره دوم، نعناست. نعنا منبع مناسب ویتامین آ است که به تقویت یادگیری و انعطاف پذیری مغز می انجامه. همچنین نعنا دارای ویتامین سی است که به جلوگیری از اختلالات شناختی منجر میشه. مطالعات نشون داده که بوی نعنا میتونه عملکرد مغز رو بهبود بده. در یک مطالعه رایحه نعنا به تقویت هوشیاری و حافظه انجامید. یک مطالعه دیگه نشون داد که افراد میتونن عملکرد بهتری در آزمون‌های مهارت‌های دفتری مانند تایپ کردن و به خاطر سپردن داشته باشن. شماره سوم، گل کلمه. درست همانند گردو، گل کلم هم از نظر ظاهری شبیه مغز انسانه. البته این شباهت زیاد هم اتفاقی نیست. این ماده حاوی مقادیر زیاد ویتامین کاست که گفته میشه باعث حفظ تیز هوشی شما با افزایش سن و همچنین تقویت حافظه میشه. همچنین گل کلم حاوی مقادیر زیادی فولاته. گل کلم به سمیت زدایی کبد کمک میکنه و باعث بهبود وضعیت کبد میشه که جاروبرقی سموم بدن به شمار میره که این تأثیرات سرانجام به بهبود وضعیت مغز میانجامه. شماره چهارم، چغندر. چغندر در درجه اول غذای مغز به شمار میره. این گیاه داره مقادیر بالای نیتریته که به افزایش جریان خون در بخش‌های از مغز که به عملکردهای اجرایی مرتبط هستند منجر میشه. این ماده غذایی همچنین حاوی مقادیر زیاد ویتامین B9 که به بهبود عملکرد شناختی و تأخیر در زوال عقل کمک میکنه. چغندر دارای کاروتنوئید هم هست که مصرف اون بهبود عملکرد مغز و کاهش احتمال افسردگی رو در پی داره. شماره پنجم، بلوبری. بلوبری یک ماده فوق مغذیه. مزایای اون برای تقویت مغز به لحاظ علمی اثبات شده. آنتی اکسیدان زیاد موجود در این میوه باعث شده بلوبری حافظه رو در افراد مسن بهبود بده. این میوه میتونه از آلزایمر هم جلوگیری کنه. شماره ششم، کلمه بروکلی. با مقادیر زیاد ویتامین کا، کلمه بروکلی به تقویت عملکرد مغز و بهبود عملکرد شناختی منجر میشه. محققان دریافتند که سولفورفان که یک ترکیب شیمیایی موجود در کلمه بروکلیه، میتونه به کارکرد بهینه مغز کمک کنه و با تخریب سلولهای مغزی که به بیماری آلزایمر منجر میشن مقابله میکنه. همچنین بروکلی حاوی ترکیبی به نام لوتینه که سطح هوشی را از طریق محافظت از نورون‌های مغز بالا نگه می‌داره. شماره هفتم، هویجه. یک مطالعه نشون داده مردانی که به صورت یک روز در میان 50 میلی گرم آنتی اکسیدان بتا کاروتین رو برای مدت 15 سال مصرف کرده بودند، تونستن اختلالات شناختی ناشی از افزایش سن رو به تأخیر بندازن. اگر هویج رو در 5 وعده در طول هفته مصرف کنید، احتمال سکته به میزان 68% کم میشه. علاوه بر بتا کاروتین، هویج حاوی مقادیر زیادی از ترکیبی به نام لوتلینه که باز هم به کاهش اختلال حافظه در نتیجه افزایش سن و همچنین التهاب مغز کمک میکنه. مورد هشتم، زیتون. مصرف منظم زیتون باعث کاهش زوال عقل در طول زمان میشه. این مسئله به دلیل وجود چربی تک غیر اشباع در زیتونه.
این چربی های سالم در سلول های مغز قرار می گیرن و باعث افزایش تغذیه اکسیژن در مغز می شن. با این حال شما باید مراقب چربی های اشباع شده در گوشت، لبنیات و غذاهای سرخ شده باشید، چرا که اونها به صفر شدن غشاهای مغزی منجر می شن. شماره 9، ماهی سالمون. سالمون و ماهی های چرب دیگه مانند قزلالا، مکرل، تون، شاه ماهی و ساردین دارای مقادیر بسیار زیادی از اسیدهای چرب امگا 3 هستند که سازنده مغز به شمار میرن. این چربی ها التهابات بدن و مغز رو کم میکنن. قبلا محققان عقیده داشتن که مزایای ناشی از اثرات امگا 3 روی دستگاه قلبی عروقیه، اما همکنون اونها پی بردن که این آنتی اکسیدان قدرتمند به طور مستقیم روی مغز هم اثر گذاره. دو نوع امگا 3 موجود در سالمون، EPA و DHA، برای مغز در همه سنین مناسب هستند. شماره 10، مواد غذایی تخمیر شده. مغز به روده شما به طور مستقیم مرتبطه. سروتونین که هورمون شادی به شمار میره توسط باکتری ها در روده تولید میشه. میکروبیوم روده از طریق التهاب یا رژیم غذایی نامناسب از تعادل خارج خواهد شد و این مسئله تأثیر مستقیم روی فرستنده های عصبی خواهد داشت که توسط مغز تولید میشن. تحقیقات گسترده نشون داده که مواد غذایی تخمیر شده به دلیل اثرگذاری روی تولید فرستنده های عصبی به بهبود عملکرد مغز میانجامه. مواد غذایی تخمیر شده عبارتند از چای کامبوجا، ماست، کفیر، کیمچی و کلم ترش. مواد غذایی غنی از فیبر هم باعث بهبود عملکرد روده میشه. فیبر در سبزیجات، میوه ها، حبوبات و غلات کامل وجود داره. شماره 11، توت ها. توت ها تأثیرات قابل ملاحظه‌ای در جلوگیری از فرسایش مغزی دارن. اونها به دلیل وجود آنتی اکسیدان میتونن از نورون ها محافظت کنن. این ماده غذایی به پاکسازی رادیکال های مخرب که باعث آسیب مغزی میشن کمک میکنه. به علاوه توت حاوی آنتوسیانینه که ترکیبی فوق العاده برای بهبود مغزه. شماره 12، چای سبز. چای سبز دارای دو ترکیبه که به تقویت عملکرد مغز منجر میشه. علاوه بر کافئین، چای سبز حاوی ترکیبی به نام التیانینه که به مدیریت استرس و بهبود عملکرد مغز میانجامه. اثرات اون رو میتونید در طول 30 دقیقه مشاهده کنید. چای ماچا هم نوعی از چای سبزه که دو برابر التیانین بیشتری نسبت به چای سبز معمولی داره و مقدار کافئین اون هم بالاتره. شماره 13، گردو. همانند بیماری های دیگه، التهاب در آلزایمر و مشکلات مغزی نقش کلیدی رو ایفا میکنه. گردو دارای ترکیبات زیادی مانند پلی‌فنول و اسیدهای چرب اشباع نشده است که میتونه با التهاب مقابله کنه. این ماده غذایی آنتی اکسیدان های زیادی رو در اختیار شما میذاره. شماره 14، روغن زیتون خالص. این روغن به عنوان یک عنصر کلیدی در رژیم غذایی مدیترانه‌ای حاوی فنوله. این نوع آنتی اکسیدانه که از طریق کاهش التهاب منجر به بهبود سلامت مغز میشه. علاوه بر محافظت در برابر بیماری آلزایمر، روغن زیتون از شما در برابر سایر بیماری‌های مخرب سیستم عصبی مثل پارکینسون و ALS هم محافظت می‌کنه. شماره 15، شکلات تلخ. کاکائوی تلخ حاوی ماده‌ای به نام اپیکیچن که دارای مزایای شناختی زیادیه. این ماده تأثیر فوق‌العاده‌ای در تقویت مغز و کاهش خطر زوال عقل و بهبود عملکرد حافظه داره. شماره 16، کرفسه. کرفسی که از بهترین منابع لوتلینه. این یک ترکیب گیاهیه که منجر به کاهش احتمال از دست رفتن حافظه در سنین بالا میشه. لوتلین به کاهش التهاب در مغز میانجامه که به گفته پزشکان عامل اصلی بیماری‌های سیستم عصبیه. شماره 17، سوپ قلم. سوپ قلم خانگی که از قلم حیواناتی مثل بوقلمون و گوز تهیه میشه. سوپ قلم میتونه کلاژن رو در اختیار شما قرار بده که عنصر سازنده سلول‌ها، استخوان‌ها، ربات‌ها و مغزه. یک مطالعه دریافته مصرف سوپ قلم باعث کاهش علائم در افراد دارای اختلالات خود ایمنی میشه و در برخی باعث بهبودی کامل شده. گلایسین موجود در این سوپ میتونه به بهبود خواب و حافظه کمک کنه. شماره 18، روغن نارگیله. بدن ما یک دستگاه روغنکاری شده است.
تا 60% مغز از چربی تشکیل شده. کمبود چربی در مواد غذایی منجر به افسردگی، آلزایمر و زوال عقل میشه. استفاده از چربی‌های سالم در رژیم غذایی و حتی برخی چربی‌های اشباع در حد متعادل مانند روغن نارگیل میتونه به افزایش سطح کلسترول خوب، کاهش وزن و مقابله با زوال عقل منجر بشه. این گونه چربی‌ها به عنوان عامل‌های ضد التهاب عمل می‌کنن و میتونن مانع از اختلالات مغزی بشن. شماره 19 هم دانه‌های چیا. دانه چیا انرژی زیادی داره. این دانه حاوی مقادیر زیادی پروتئین و اسیدهای چرب اومگا 3 و چربی‌های سالمی برای روغنکاری مغز و بدنه. آنها به کنترل سطح قند خون و هیدراته کردن بدن کمک می‌کنند و منبع غنی آنتی اکسیدان به شمار میرن. همچنین اونها بهترین منبع فیبر در جهان هستند. و شماره 20، غلات کامل. همانند هر چیز دیگری در بدن، مغز هم نمیتونه بدون انرژی کار کنه. توانایی تمرکز ناشی از تغذیه پیوسته مغز با انرژی موجود در خون شماست. شما میتونید این انرژی رو با مصرف غلات کامل که دارای شاخص گلیسمیک پایینی هستند به دست بیارید. غلات کامل انرژی خودشون رو به تدریج وارد خون شما میکنن و در نتیجه شما در طول روز به لحاظ ذهنی هوشیار خواهید بود. از غلات کامل قهوه‌ای رنگ، نان و پاستای کامل استفاده کنید. سپاسگزاریم که تا پایان ویدیو همراه ما بودید. منتظر نظرات، انتقادات و سوالات شما هستیم. اگر کلیپ مفید بود، اون رو با دوستان و آشنایانتون هم اشتراک گذاری کنید.